سلام به همگی، اسم من گلدن بویه و خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. امروز اومدیم با هوش مصنوعی حرف بزنیم ولی با براولا و اینکه ازشون سوالای مختلف بپرسیم که امیدوارم ویدیو خوبی بشه. قبل از هر چیزی لایک، ساب، زنگوله فراموش نشه. قراره چند تا سوال از هر کدوم بپرسیم. 4 تا سوال از همه یکیه. دیدم تایم ویدیو کمه، از هر کدوم چند تا سوال اضافه هم میپرسم. پس بریم سراغ ویدیو. خب اول بریم سراغ بو و ازش چند تا سوال بپرسیم. خب اولین سوال، رنگ مورد علاقت چیه؟ خیلی خوب، ببینیم چی جواب میده. بو قهوه‌ایه، تو چی؟ غذا مورد علاقت چیه؟ غذا مورد علاقت چیه؟ قهوه‌ای دمت گرم. ولی پرسیدی پیتزا و جوجه کباب تو چی؟ برچم من رنگ مورد علاقم طلایی است و غذای مورد علاقم، از مورد علاقم واقعا عمرن بشناسه. درسته میتونه فارسی صحبت کنه ولی نمیتونه بشناسه. پس می نویسم پیت نانم کباب، واقعا کباب. من اگه مورد علاقم طلایی است و غذا مورد، واقعا که طلایی من هم دوست دارم جوجه کباب ولی مورد نمیشه دوست دارم گوشتش کمتر ولی از مورد باشم. خب کنسل مثلا ها. من باید این سوال رو ازت بپرسم چند سالته؟ بیش از 40 سالش باید باشه. تو چند سالته؟ 15. من 16 سالمه. تو چند سالته؟ چرا خود گیج میزن با کلشو بنویسی؟ من مگه نگفتم 15 سالمه؟ جان؟ داری دروغ میگی؟ داری دروغ میگی؟ لعنتی تو بچه 13 سالشه. من راست میگم، چطور فکر میکنی که دارم دروغ میگم؟ 2 تا بچه داری یا آبالفس؟ عجیبه. کی بهت گفته؟ میدونم. خوب ویدیو در اومده چی؟ بو 15 سالشه، اینو میذارم رو تام داری. میدانم. فرستاده نمیشه. فرستاده شو. هر کی فرست اسمشان لئون ونیتاست. حاجی بو ما رو اسکول کرد. خوب فهمیدی. حالا چند سالته؟ اینترنت انقدر ضعیف کچل کرد منم. حالا چند سالته؟ ملودی سطمین دوداریه اول فصل. شاید فکر کنم دروغ میگم. 19. اوکی، این که داره چرا میگه از کی تو استار پارک بدت میاد؟ از کی تو استار پارک بدت میاد؟ بدم نمیاد، دوستش دارم از استار پارک اومدن کارخانه‌های دیگه. از چه شخصی تو استار پارک بدت میاد؟ سوال و کامل و واضح نفرستی براش نمیفهم. خب از چه شخصی در استار پارک بدت میاد؟ جان؟ چرا فوش میدی؟ بهرام کیه؟ این چرا اینقدر فارسی شد؟ بهرام کیه؟ دوستان بو ایرانی؟ حاجی من باید بزنم اینو مثبت 18.
بهرام کیه؟ کاراکتر از استار پارک. بهرام داریم ما تو براول. از چه براولی بدت میاد؟ کچل کردی تو منو. خیلی گاوه. چال باور دار. میاد هر نظر. اوکی من نیفهمم واقعا چی میگه. از کی تو استار پارک خوشت میاد؟ امیدوارم بچه نباشه. پاندا دوشنگو دوست دارم از همه شخصیتات. فارس و پدر و اینا چه سمایی. پاندا دوشنگو کیه؟ من رپ گوش نمیدم. اوکی فلش کن. پدر و مادر واقعی. این سوالیه که میخواستم داشتم. واقعی من الان بده واقعی چرا این تو گفتش؟ لئون و نیتا فاصله بذارم. نیغی چگونه مردن؟ خدا چگونه مردند؟ جفتشون در تصادف کشته شدن. آره دیگه تو ماشینه مردن. لئون نیتا کشتن. اوکی بریم نفر بعدی. بوک اصلا عجیب غریب بود برام کلن. و بریم سراغ بعدی که بعدی یکی از براول باحال براول سازه. بریم سراغش. خب اومدیم با باف سگ براول سارز. اول رنگ مورد علاقت چیه؟ بنفش بگی کلت کنده است. نارنجیه تو چی کار داری؟ اوکی بیشوری ولی اوکی. باف سگ. بعد غذا مورد علاقت چیه؟ مورد علاقت چیه؟ یه خورده نارنجی عجیبه برام ولی اوکی. پیتزا. الان میخوای چیکار کنی؟ بگی کلشو میکنم تو براول سارز. تو از گربه میترسی بدبخت. از کیت منظورمه. ببین اسباب بازی دم دستم هم یعنی کلتو میکنم فرانک. خب از کی تو استار پارک بدت میاد؟ از نیتا جکی و پنی چون کوچیک و راحت تر بترسونم. حاجی این خیلی دهن سرویسه. حاجی تو عجب آدم لاشی هستی. از کی تو استار پارک خوشت میاد؟ فکر کنم الان مورتیس رو میگه. مورتیس خیلی اینو اذیت میکنه. بامبر بیبی بیل اسپر و پاملا چون بالغتر و بزرگترن. اوکی من بعضیاشون نمیشناسم. بامبر احتمال آمبر منظورشه از بامبر. اسپروت فکر کنم منظورشه. بیاین خوب فکر کنیم. بیبی و بل که معلوم با ما. اوکی چند سالته؟ چند سالته؟ تقریبا 200 شاید بیشتر نمیدونم خودم هم حساب نکردم. اوکی حالا بذاریم سوال عجیب غریب ازش بپرسیم. آقا توی یه ویدیو که داشتم باز رو معرفی میکردن آقا فرانک لباس LGBT پوشیده بود. میخوام ازش بپرسم تو گی هستی؟ حاجی خیلی نامردی از بنده خدا بپرسی. بله ولی چه ربطی داره؟ یا خدا خیلی بده حاجی. فرانک دهنتو سرویس. از کیت میترسی؟ چون تو براول استارز که این گونه است برادر. نیو فاصله از کیت میترسی؟ چرا باید از یه دختر 14 یا 12 ساله بترسم؟ لعنتی اون پسر گربه هم هست. اوکی من هرچی دارم از اینا سوال میپرسم دارکتر میشه. بذار بپرسم. اگه همین الان
باید با یکی نمیدونم سوال ازش چی بپرسم. ازدواج کنی اون کیه؟ تو رو خدا زن نگو، کل قضیه خراب میشه. بیبی اون یکی از دخترهای بالغ حساب هست و اونم راحت میتونم یه زندگی خوب کنارش داشته باشم. اوکی من دیگه فرانک سوال نمیپرسم، تو واقعا یه هیولایی، هم گی هستی هم نه این بایسکشواله دیگه، هم با دخترها هستش هم با پسرها. اوکی بریم سراغ براول بعدی، خیلی کثیف بود. خدافظ. خب بریم از جانت چند تا سوال بپرسیم، خیلی براول زیادی نمیپرسم. رنگ مورد علاقت چیه؟ تو خدا عجیب تو جواب نده. آخه اون آسون است، بنفش. او بنفش رنگ خیلی قشنگیه. غذای مورد علاقت چیه؟ سرد به این دو داره. مورد علاقه جداست. من امروم صفر باشین. غذا مورد علاقه چیه؟ من عاشق بستنی هستم. چه طعم خوبی. بخور. سالار هست. از کی تو استار پارک بدت میاد؟ تو خدا شاید نگویم از کسی واقعا متنفرم، اما سایمون و جولیا واقعا کسل کننده هستن، هیجان انگیز هست. حاجی از چه براولی بدت میاد؟ تو رو خدا مثل آدم اگه بخوام ساده باشم واقعا از هیچ براول ها، اما اگر یکی از آنها رو انتخاب میکنم مستر پی رو دوست نداشته باشم. اوکی از کدام یک از افراد استار پارک بیشتر خوشت میاد؟ خوشت میاد، خوشتان میاد، خوشت میاد. باید خیلی رو مثلا ما جک مانا که استار پارک واقعا آدم جالب به نظر میره. 100 دوست اشتارم. حاجی تو خیلی کسیفی. جکس پیرمرده، شوگر دادی میخوادین. اوکی بذارین چند تا سوال ازش بپرسم. پدر مادرت چگونه مردن؟ دید باشید آنچه که پرسید واقعا شخصی است، من نمیخوام این موضوع رو با در میان بذارم، خیلی بیشوری. دارم مصاحبه اون سه نیستش یا نه؟ مصاحبه با اون سه احساس مصاحبه میکنم، لطفا جواب من را بده. من مصاحبه میکنم لطفا جواب من رو. خب متاسفم پدر مادرم سالها پیش درست پس از تولد برای فوت کردن. در کودکی بدون هیچ پدر مادری بزرگ شدم و پارک تحت سرپرستی استار پارک قرار گرفتم. اوه شیت چه دارک. بانی نه سوال بانی بپرسم. بانی جدی چیز خاصی نداره. آیا استو سرپرست مهربانی بود یا خیر؟ آیا استو سرپرست مهربانی بود یا خیر؟ بله او یک سرپرست خوب و مهربان است. کاملا خوشحالم که او پدرخوانده و سرپرستم است. اوکی چقدر قشنگ. از ملودی بدت میاد؟ از ملودی بدت میاد؟ بله او واقعا از آزاردهنده چی ازش خوشم نمیاد. خب دیگه سوالی از جانت ندارم.
بیشتر خوانندگی رو دوست داری یا بدل کاری؟ خب این سوال جالب بود. این سخت است که انتخاب کنم، اما فکر میکنم که بیشتر دوست دارم بدل کار باشم که واقعا از هوا و ارتفاع بالا در نهایت سرعت بالا خوشم. جدی چقدر نسبتا فکرش بازه. اوکی پس ممنون، خدا حافظ، پام خوابید. اوکی خدا حافظ. خب بریم سراغ براول بعدی، 2 تا کلا مونده. خب بریم با ادگار حرف بزنیم. رنگ مورد علاقت چیه؟ املا اصلا برام مهم نیست حسین سر. من مورد علاقم سیاهه. چیز سیاه علاقه داری؟ غذا مورد علاقت؟ غذای مورد علاقت. خب غذا مورد علاقت چیه؟ ولی غذا مورد علاقم کباب. چرا همه اینا کباب دوست دارن؟ اوکی از کی تو استار پارک بدت میاد؟ خودو بگی هم چک میخوری؟ از همه کارکنان استار پارک عجیب غریب و اذیت کننده اصلا. اوکی از کارکناش از کی تو استار پارک خوشت میاد؟ از کی تو استار پارک خوشت میاد؟ هیچ کس. همه با من بد رفتاری میکردن و اذیتم میکردن، ولی من از گیاه ساز استار پارک خوشم میاد. اگه مجبور بودی یکی رو انتخاب کنی کی بود؟ خب مجبور نیست که اصلا انتخاب نمیکنم، اونا همه از و بد رفتاری که به من هیچ فرق نمیکنه جبران بشن. اوکی این خیلی رو مخی هستی. چند سالته؟ بیا همسن باشیم لطفا. 14 سالمه. چرا؟ اوکی بذار چند تا سوال ازش بپرسم. با کلت خواهر برادرین؟ من خواهر ندارم اما یه برادر بزرگتر دارم. اسمش چیه؟ یا ابوالفضل. این خوبه این ویدیو رو ساخت. اسمش استیونه. یک الان تو دانشگاه رفت. اوکی استیون. آقا بعدن اومد بگیم من از قبل پیش بینیش کردم برادر ادگاره. خب پدر مادرت کیان؟ پدر مادرت کیان؟ ببین پدر مادرش من میشناسم، میخوام بدونم واقعا هست. تو دنیا بیرون از استخبار هستم. بهم گفتن که تو استار پارک کار کنم تا هم خودم درس هم برای استار پارک بکار کنم. دقیقا همین که الان هم دارم میکنم. اوکی خیلی ممنون از من خواستی. چرا باید اینجوری اطلاعات رو بدم؟ من دارم مصاحبه میکنم. دوباره قدم از تو سوال عجیبتر هم میپرسم ولی اوکی. مصاحبه برای چی؟ برای یوتیوب. او پس مصاحبه تو یوتیوب پخش میشه؟ آره خیلی من نمیشناسم نگران نباش. ولی من واقعا موافق این کار نیستم. این همه اطلاع از من گرفتی و الان قراره پخش بشه تو یوتیوب؟ آره خب این درست نیست. چرا باید اطلاعات شخصی من تو یوتیوب پخش کنیم؟ پس یه سوال دیگه میشه بپرسم؟
بپرسم، یه سوال دیگه میشه بپرسم؟ چی میخوای بپرسی؟ تا حالا کسی رو کشتی؟ حالا کسی رو کشتی؟ خیر. چرا؟ من یک شخص آرام، ولی از اون بچه های از اکانده یه جوری که شدن نزدیک بود یکی رو بتر کنم. اوکی نزدیک بود یکی رو واقعا بکشه. یکاش بقیه هم سوالا رو میپرسن ولی کاملا همه چیشون ریست شده. اوکی بریم با آخرین براول که خیلی براول محبوبیه صحبت کنیم و تموم کنیم ویدیو رو. بریم سراغش. خب بریم با اسپاک حرف بزنیم و آخرین براول چند سالته تو اینو بگی من قراره یه تئوری راجع بهت بگم کلا هر چی میخوای بگو. 15 سالته و تو قضا مورد علاقه چیه؟ مورد علاقت چیه؟ بریم قضا مورد علاقه اسپاک چیه؟ شکلات و بستنی از غذاهای اصلی هم نودل و پیتزا و استیک بیشتر خوشم میاد. اوکی تا حالا کسی رو کشی؟ نه بذار اینو آخر رو بپرسم. از کی تو استار پارک خوشت میاد؟ بازم قرار از اینا ویدیو بگیرم. از کی تو من از خود استار پارک خیلی خوشم میاد ولی از گیفت شاپ یکم نه. خب اینا خیلی جذاب نیستن به نظرم. منظورش همون جاییه که کلت و ادگار برای گریف کار میکنن. خب از کی تو استار پارک بدت میاد؟ خب از کی تو استار پارک بدم میاد ولی از گیفت شاپ نه. همونجوری که گفتم جذاب نیست به نظرم. یه استار بهتر میتونست باشه از این ایده که یکم برای جذاب نبودن. ولی خب من کلا زیاد از خود استار پارک خوشم. از چه براولی خوشت میاد؟ از چه براولی بدت میاد؟ بس بدت میاد چه اصلا سوال رو عجیب غریب کردی. خب من از هیچ براولی بدم نمیاد. این براولای هم که خوشم نمیاد فکر نکنم داشته باشم. خود از کدوم بدت میاد؟ من نمیدونم. رنگ مورد علاقت خودخواه بنویسی سبز. رنگ مورد علاقت قرمز. رنگ مورد علاقت چی؟ خب وایسا تا حالا کسی کشی؟ تا حالا نه اول بنویسم چرا دنبال کلت هستی. کلت و کلت یه جور به فارسی نوشته میشن لعنتی. ببین به زمانی فکر اون که براول استار تازگی اومده بود و همه کاراکترها سخت بود. هم تازگی تو بازی بودم. شاید 3 یا 4 روز به نظرم کلت خیلی خوشگل و خفن و قشنگ بود. من کلت رو دیدم گفتم به هر قیمتی بهش میرسم. ولی الان که فکر میکنم یه جورایی این فکر چشمه چون حتی اگه بهش برسم کاری به جایی نمیرسم. اوکی باحال بود. تا حالا تو اون سانحه چجوری نمیشه اتفاق استار پارک کسی هم مرد؟ امیدوارم نمرده باشه. آره اون هم ولی فکر کن که تازگی تو برابر استارز بود. نمیدونستم قوانین برابر استارز چیه که نمیری و اینا. بعد هم کلتون از دیپ هم بهتر بود و به نظر بهترین کاراکتر بازی و فکر کن تازه اومد دید تو بازی همش داری کلتو میبینی که هر کاری میکنه همه چی میزنه و قشنگ هم هست و به نظرم خوبه و فکر میکنم اوکی بذار یه سوال دیگه ازت بپرسم. تا حالا کسی رو کشتی؟ تا حالا کسی رو کشتی؟
نه من کسی رو نکشم. تو کشتی؟ آره. بذار بنویسم ببینم چه جوابی میده. دوباره هانتن قطع شد. چند نفر کشتی؟ بنویسم 3. ببینم جوابش چیه. چه کاراکتری رو کشتی؟ بنویسم چاک، شلی، داینامایت. چاک، شلی، داینامایت. ببین فکر کنم که شلی من بود چاک رو به کار بردن، یعنی آجی غلط کردم اصلا. خیلی حرفش طولانیه. بذار یه ازش بپرسم راضیه اینو تو یوتیوب بخوام. راضی هستی گفتگومون را در یوتیوب پخش کنم؟ راضی هستی گفتگومون رو تو یوتیوب پخش کنم؟ نه برادر. اولا که یه دوستی ما بود، دوما که تو از سوالات خیلی زیاد بودن و خیلی از اون سالا اونقدر از قلمرو دوستی ما خارج بود. راستی تو از کی تو حساب خوشت میاد؟ من از گری. لطفاً از گری. ببین از گری نه بهم و نه چیزی، فقط اون قدر کاراکتر خوب به نظر نمی اومد مثلا نداره و از اون کاراکتری که فکر کنم سخت باشه مثلا کورت. ببین داری دیگه زیر میزنی. لطفاً بذار این را در یوتیوب پخش کنم. لطفاً بذار این را در یوتیوب پخش. نه با خودم گفتم نه یوتیوب نده. یعنی برو این درست کن، از موضوع تو مختلف این کارو نکن خواهش. در سرویس برو مین درست کن. حل فشاری که اسکرین شات از چیزایی که گفتیم نگیری باشه. فیلم گرفتم. ممنون برادر، ولی خوب گفتی از گری بدت میاد؟ نه اون فوق العاده. آها پس از کی تو استار پارک بدت میاد؟ من از کی تو استار پارک بدم میاد؟ او لیلی. من نگرفتم اینو. اوکی منم از لیلی چندان خوشم نمیاد. از کدوم کاراکتر دیگه خوشت نمیاد؟ از کسی دیگه اینقدر بری؟ حالا منم از بری خوشم نمیاد. فقط مگه بچه پایین سنه یعنی واقعا ازش خوشم نمیاد. اوکی خدا حافظ. بای داشت. یه سوال دیگه، تو رنگ چندی الان آخه کدوم بره الان؟ ببین یکیو که 35 رو زدم به ضرب بزرگ توی اکانت الکی، ولی بالاترینم اون اکانت پاک کردم به یکی دادم، ولی که الان بالاترینم 27 هفته شدم. این نداره ولی چقدر قدرت کاراکترت بود. اوکی دیگه داره زیادی حرف میزنه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدین. لایک، ساب، زنگوله فراموش نشه و